بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای نهایت عزیز. در این ویدیو انشالله ما شما کار میکنیم دیفولت اپس. کامپیوتر به خاطر شناسایی کردن انواع فایل ها از اکستنشن استفاده میکنه و به اون شکل پروگرام یا اپلیکیشن ها در کامپیوتر هم به خاطر شناسایی کردن فایل های خود از یک یا چندین اکستنشن استفاده میکنه. طور مثال ما شما میریم در قسمت داکومنت. در اینجا ما چندان فایل دارم. در این موقعیت این یک ویدیو است و در اینجا یک دو دانه mp3 است. خب اول میریم بالای ویدیو، رایت کلیک میکنیم، میریم در پراپرتیز. ازی که رفتیم اینجا بر ما میگه که اکستنشن یا فایل تایپ تایپ آف فایل ازی نقطه mkv است .mkv. خب .mkv اکستنشن ازی است. اکستنشن ازی نوعیتش نشان میده که چه نوع فایل است. این فایل ما ویدیو است و اکستنشنش هم mkv است. در کجا باز میشه؟ در فرمت پلیر باز میشه. اینه در اینی پلیر اک باز میشه، در این اپلیکیشن اک باز میشه. خب اگر فایل دیگر را ببینیم، به طور مثال که است اینی فایل دیتابیس ببینیم که میگه accdb است، access database نقطه accdb نقطه accdb که است اکستنشن ازی است و این اکستنشن در کدام پروگرام باز میشه؟ در اکسس باز میشه. به مو شکل دیگه اگر ما شما بریم پراپرتیزش بریم و در اینجا میبینیم که اکستنشن ازی mp3 است، در اینی میوزیک پلیر باز میشه. خب در این صورت ما شما اکستنشن های زیره که میبینیم کامپیوتر با واسطه اینمی اکستنشنی را میشناسه. خب من یک کار میکنم که امی اکستنشن تغییر میدم، ببینم که کامپیوترم آیا ایره با مو اساس نوعیت فایلش تغییر میده یا خیر. میریم در قسمت ویو، میریم از اینجا میگیم که آپشنز. از آپشنز که رفتیم در بخش ویو، از اینجا اکستنشن ما شما هاید اکستنشن فایل چک است، ایره انچک میکنیم، اپلای میگیم اوکی. حالا فایل های ما شما را کتی اکستنشن هایشان نشان میده. ببینید stomp.mp3 است و می شکل darkwave.mp3 است. mp3 اکستنشن ازی است. بالایش کلیک میکنیم و میایم اینمی اکستنشن ازی را میگم که فرض کو ای از mp4 فرمت ویدیو است. وقتی زمانی که انتر میکنیم سعی که اتوماتیک کامپیوتر میگه که ای ویدیو است. اتومات ایرش آیکنش هم تغییر داد و ای فعلا دیگه پروگرام باز میشه، در VLC باز میشه. اگر ما بیایم بگویم که اینمی فایل ما میسازم، فرض کنین docx که از اکستنشن پروگرام ورد است. فایل های ورد معمولا doc و docx میگیره. اگر انتر بکنیم کامپیوتر اتوماتیک فکر میکنه که این فایل ورد است، چرا که با واسطه اکستنشنش. خب کامپیوتر دیگه بیچاره و قدر نمیفهمه که داخل از این چی است، فقط اکستنشنش میبینه و مو اساس ریاکت میکنه همراهش. خب اگر ما بیایم بگویم که اینمی اکستنشن اینه تو یک چیز است، ببینین عجیب یک اکستنشن است، ایره موتو که نفهمیدیم حتما کامپیوتر هم نمیفهمه. خب انتر میکنیم، یس میگیم، سایکو کامپیوتر ایره به شکل انون میشناسه. هیچ یک پروگرام این رقم اکستنشن در کامپیوتر نداشت و این کامپیوتر هیچ شناسایی کرده ندانست. حالا که من دبل کلیک میکنم میگه همراه چی باز میکنی؟ من خود نشناختم، تو باز کو که همراه چی باز میکنی. پس به این شکل اکستنشن با واسطه اکستنشن البته کامپیوتر فایل ها را شناسایی میکنه دوستا. اگر من میایم این docx میسازم، این با این معنی نیست که فایل ما فایل ورد است، فقط کامپیوتر این را فکر میکنه که اینمی فایل ورد است. اتومات ورد هم امو اکستنشن که برش میته و در خود باز میکنه در صورتی که انستال باشه. اگر ما docx میسازم دیگه اگر باز بکنیم در داخل از این داکومنت نیست، حتما باز نمیشه، اونجا ایرر میده بر ما، چون ای اصلا که ای آدیو است. خب ما پس میم دوباره ای را mp3 و فایل اصلیش میسازیم. mp2 نه mp3 mp3
خب mp3 که ساخته میره، حالا من میایم دوباره در ستینگ یک اندازه معلومات دادم، بعدا باز ما شما سر از یک دوباره کار میکنیم. میایم در قسمت ستینگز در بخش اپس، در اینجا داریم دیفولت اپس و در دیفولت اپس فعلا گفته من برای ایمیل میل باز میکنم، اپلیکیشن میل انتخاب میکنم. میتونیم که فایرفاکس، کروم، هر نوع براوزر دیگر هم برش سلکت کنیم. هر وقتی که ایمیل آمد بالایش دبل کلیک کنیم مستقیم در چی باز شود. ریکومند خود ویندوز دام گفته که میل باشه، شما میتونید تغییر هم بدید. مپس فعلا یک پروگرام دارم دیفولت همون خود مپس است. اگر کدام اپلیکیشن دوگام هم به خاطر مپ باشه میتونید شما انتخاب بکنید. یعنی کدام وقتی که لینک مپ یا نقشه برات میاد کدام پروگرامش باز بکنه. دیفولت فعلا نمی است. اگر میوزیک mp3 می داشته باشیم یا با امثال از اکستنشن های دیگه در کدام پلیر باز شود. کامپیوتر ما تقریبا این 4 پلیر داره. گروو است، VLC است، ونامپ است یا ویندوز میدیا پلیر است. همین mp3 را که تو میبینی و آدیوی را که تو میبینی مستقیم در کدامش باز شود. همین دبل کلیک میکنی در کدام پلیر باز شود. فعلا 4 پلیر میتونه که اون میوزیک پلی کنه برات. کدامش باز شود از این سلکت میکنی. مثلا گروو میوزیک پلیر فعلا خودش انتخابه. با مو شکل فوتو ویور است، با مو شکل ویدیو پلیر است. میتونین شما از اینجا برازی انتخاب بکنین یا براوزر است. خب یکیش طور مثال طور نمونه کار میکنیم. فعلا میوزیک پلیر ما شما که از گروو میوزیک است، یعنی در هر جایی که ما میوزیک داشته باشیم اینی mp3 ها که از میوزیک است. وقتی که من دبل کلیک میکنم این را ببینید در کدام پلیر باز میشه. دمو گروو میوزیک پلیر ببینید بر ما شما میوزیک پلی کرد باز شد. اگر ما بیایم بگویم که نه من بعد هر چقدر که میوزیک در کامپیوترم است وقتی ما بازش میکنم در یک پلیر دیگه باز شود. از اینجا میتونید دوستو سلکت بکنین. از اینجا اگر من رایت کلیک بکنم یک آپشن داریم به نام اوپن وید و اوپن وید این از کاتی کدامش اولش گروو است فعلا چون ما شما دیفولت ابو انتخاب است بر ما اگر بیم VLC را باز بکنم یک بار اگر از اینجا سلکت بکنیم با VLC باز میشه، اما اگر بار دیگه بیم باز دبل کلیک کنم دمو گروو باز میشه چون ما شما به حالت یک بار سلکت کردیم. این اوپن وید کس بر ما شما در یک بار بازش میکنه. از اینجا یک هر پلیر که انتخاب میکنی میگم همیشه از این به بعد در VLC باز شود. بیا بگو choose another application و VLC را از اینجا انتخاب میکنیم. آپشنه که بسیار مقبول که در پایین است always use this application to open mp3 files. همیشه این اپلیکیشن انتخاب بکن. وقتی اوکی میگیم من بعد تمام mp3 ها در چی باز میشه؟ در VLC که اینمی گپه که ما شما در قسمت ستینگ هم داریم. میگیم که از این بعد میوزیک دیفولت اپلیکیشنش VLC انتخاب بکن. وقتی ما VLC از اینجا انتخاب میکنم منیمایز میکنیم و در اینجا حالا که ببینین اکستنشن های mp3 اتوماتیک فرمت VLC را به خود گرفته. یعنی وقتی که ما دبل کلیک میکنم اتومات ایده چی باز میشه؟ در VLC باز میشه. هر چقدر که mp3 داشته باشیم ایده اتومات بر شما در VLC باز میکنه. اپلیکیشن دیفولتش انتخاب کردیم همین دبل کلیک کنیم در کدام پلیر باشه. از اینجا میتونید پلیرهای مختلف انتخاب بکنید. دوستا این یک آپشنه که بسیار خوب است. معمولا بعضی اپلیکیشن ما اگر مشکل پیدا میکنه یا خوب کار نمیکنه در بعضی اکستنشن ها ما شما در بدیلش چند اپلیکیشن دیگه داریم میتونیم که دیگهش انتخاب بکنیم و او رو دیفولت قرار بدیم که همیشه در مو باز شود. خب این موضوع دیفولت اپس بود که ما شما چند اپلیکیشن کار با شکل که معمول زیاد ما شما از ایمیل و مپ و میوزیک ویدیو استفاده میکنیم از اینجا بتونیم انتخاب بکنیم اپلیکیشن ها را با شکل دیفولت. اما اگر ما بگوییم که مشخص ما میخوایم که بعض اکستنشن ها را از اینجا که در اینجا پروگرامایش در دیفولت اپ نیست ما از اینجا انتخاب بکنیم. به طور مثال در اینجا ما میم فایل میگیرم. فرض کنین یک فایل میگیریم میگیم که فایل چی باشه؟ تکست داکومنت باشه، یعنی .txt.
از فایل نوتپد. اینم نامش هم میمانیم تست فایل و در داخل از این مگ اندازه یک انتری میکنم احمد و فرید. سیو میکنیم، ایره کلوز میکنیم. این فعلا تست فایل است و اکستنشنش txt است. هر بار که باز بکنم مستقیم در نوتپد باز میشه چون این فایل نوتپد است. اما ممکن اگر من رایت کلیک بکنم این سپورت بعض پروگرام ها مثل ورد پد هم باشه، یعنی فایل نوتپد هم میتونم در ورد پد هم باز بکنم. ورد پد بگو مستقیم در ورد پد باز میشه، میتونیم در اینجا باز بکنم. خب اگر ما بگویم که مشخص من این txt را میخوایم که مستقیم در ورد پد باز شود، یک اکستنشن باشه، هم میتونی که گفتیم مثل پیشتر واره از اینجا اوپن وید کار بگیری، هم میتونی از قسمت ستینگ بیا برش بگو choose a default apps by a file type. ما با اساس یک فایل تایپ یا اکستنشن یک مشخص اپلیکیشن انتخاب میکنم. از اینجا بیا برش بگو choose default. در اینجا بر ما شما لیست اکستنشن ها میاد، تمامش میاد اکستنشن هایی که در کامپیوتر سپورت میکنه. حالا برش انتخاب میکنیم که برای کدام اکستنشن کدام پروگرام باشه. خب associate file types with specified applications یا apps. اینجا دیگه ببینیم که چقدر ما شما اکستنشن ها داریم. حالا من میرم بالای txt، بالای اکستنشن میریم که با تی شروع شده باشه. بسیار اپلیکیشن های زیاد داریم دوستان، ببخشید اکستنشن های زیاد. میریم به تی، آر آمد، اس آمد، بعد از اس تی میاد txt. در ویندوز 7 خوب بود سرچ داشتیم، سرچ هم کرده میدانستیم، اما در ویندوز 10 می سرچ از پیش هم شما گرفته در می موقعیت. txt نقطه txt txt. بله یعنی ببینین .txt میگه تکست داکومنت همراه با نوتپد باز میشه. من بالاش کلیک میکنم میگم که نوتپد نه همراه با وردپد باز شود، یا کدام اپلیکیشن دیگه بود میتونید از اینجا لوک بگوین برای وردپد. آل .txt همراه با وردپد باز میشه. اگر من بیایم منیمایز بکنم سکو اتوماتیک آیکنکش به شکل فایل وردپد آمده. حالا کمی دبل کلیک میکنیم مستقیم بر شما در وردپد باز میکنه. میگم دوباره در ستینگ میگم که وردپد نه نوتپد باشه. با می شکل دوستان ما صدها هزارها فرض کنین اکستنشن ها را داریم، میتونیم تغییر بدیم پروگرام هایش که همون اکستنشن های مشخص در کدام پروگرام ها باز شود. خب میایم پس بک میریم. بله در بخش دیفولت اپس ما شما اپس بای فایل تایپ کار کردیم. حالا میریم چوز دیفولت اپس بای پروتکل. مثلا اینجا با پروتکل های HTTP داریم، HTTPS داریم، FTP داریم که مختلف پروتکل ها هستن. خب حالا میگیم که با اساس پروتکل ما میخوایم که اپلیکیشن انتخاب بکنیم. به طور مثال میریم سر HTTP. معمولا براوزرهایی که مثل فایرفاکس، کروم یا داریم از این پروتکل ها استفاده میکنه به خاطر براوز کردن فایل ها موضوعاتش. این مثلا HTTP داریم، میگه HTTP اگر باشه کدام جای یوز شده باشه مستقیم که کدام براوزر باشه، یا HTTPS دیفولتش کروم است. شما میتونین از اینجا تغییر هم بدین که دیگه چیز مثلا فایرفاکس باشه و غیره و غیره باشه. میتونید با پروتکل ها شما از اینجا پروگرام مشخص انتخاب بکنید. بیشتر کار کردیم فایل تایپ، نوعیت فایل. حالا پروتکل میگه که با کدام پروتکل کدام اپلیکیشن باشه.
خب بک میریم. دیگه در قسمت دیفولت اپس ما شما داریم set defaults by application. حالا ما شما به اساس اپلیکیشن ما همو اکستنشن ها رو انتخاب میکنیم. پیشتر که بود به اساس اکستنشن پروگرام، حالا به اساس پروگرام اکستنشن. یک موضوع که باریک داره، هر فایل از خود یک اکستنشن می داشته باشه، اما هر پروگرام از خود چندین اکستنشن میتونه داشته باشه. طور مثال ما در پروگرام ورد اگر بریم وین ورد، در اینجا دوستا اگر ما بیایم در اینجا یک موضوع تایپ بکنم و ای را سیف بکنیم، کنترل سیف، و بعد موقعیتش هم سلکت بکنیم که در کجا سیف شود. فرض کنین ما میگم در دسکتاپ سیف شود. در دسکتاپ، وقت دسکتاپ انتخاب میکنیم، از اینجا میگه سیو از تایپ چی باشه. اینی که از کل اکستنشن هاییست که در ورد سپورت داره، DOCX, DOCM, DOC, فایل 2003 و غیره و غیره. پس اینی اکستنشن هاییست که در ورد، یعنی یک پروگرام چندین اکستنشن سپورت داره. خب حالا میگه که فرض کنین ما برش انتخاب میکنیم، میگیم که پروگرام ورد پد. این مختلف اپلیکیشن ها کار در اینجا داریم. این نوت پد هست. به مو شکل فایل های ما شما اپلیکیشن ورد پد هست. بیشتر دمو کار کردیم خوبتر است. دمو کار بکنیم بازم که کمک واضح تر براتون ساده تر باشه. اینه ورد هم از ورد پد هم. بالای ورد کلیک میکنیم، برش میگه منیج. حالا میگه که پروگرام ورد پد DOCX هم سپورت داره، ODT هم سپورت داره، RTF هم TXT هم که فعلا TXT در نوت پد باز بشه. حالا اگر ما بگویم که از این به بعد TXT دوباره در ورد پد باز شود، پس میتونیم از این انتخاب بکنیم. یا DOCX فرض کنین در پروگرام ورد است، میتونید شما در ورد پد بگیرین. ODT است، RTF است، مختلف پروگرام ها هست. از اینجا میتونین البته اکستنشن ها رو برای این پروگرام انتخاب بکنین. خب این 4 اکستنشن سپورت داره. اگر ما بریم بر اپلیکیشن های دیگه باز ممکن زیادتر سپورت داشته باشه، کمتر سپورت داشته باشه. اگر ورد ببینیم شاید ورد زیادتر مثل پیشتر در سیو هم براتون نشان دادن. اینو ببینید دوستا که تمام از این اکستنشن های ورد است. اگر ما بگوییم که DOC از این بعد در ورد پد باشه، میتونی که از اینجا انتخاب بکنی که ورد پد سلکت بکن. حال فعلا کلش خود ورد است انتخاب کرده. بای دیفولت میتونی تغییر هم بدی. همون موضوع فقط برای یک پروگرام میتونی چند اکستنشن انتخاب بکنی خلاصه. خب در قسمت پایین بخش ریکومندد براوزر ستینگ است که مربوط به براوزر میشه. در اینجا چی گفته set Microsoft Edge as your default browser and pin it to your desktop and taskbar. اینی مایکروسافت ایج براوزر ایج هم دیفولت براوزر قرار بده و هم در تاسکبار و استارت مینیو دسکتاپ بر تو پنش بکنه. میتونی ایرام انتخاب بکنی set Microsoft Bing as your default search engine. وقتی که من در مایکروسافت، البته در خود ایج رفتم، مایکروسافت ایج در براوزر مایکروسافت ایج رفتم، در صورتی که نت ما شما داشته باشیم که از این براوزرها استفاده بکنیم. مایکروسافت ایج اگر ما در این میرم که از خود کمپانی مایکروسافت هم هست و ریکومندد، وقتی باز میکنیم اتوماتیک هر بار خود مایکروسافت بینگ در کجا باشه؟ در قسمت دیفولت براوزر که ما شما امی ایج انتخاب کردیم داخل از این اتومات قرار بگیره. امی صفحه اتومات باز شود خلاصه. در داخل چی؟ در ایج باز شود. اگر میگی که امی تا در این تطبیق شود یک کانفرمش بک، از این به بعد دیفولت براوزر تام ایج می باشه و در داخل براوزر می سرچ انجین تام اتوماتیک از بینگ استفاده میکنه. میتونی شما از اینجا انتخاب بکنید. فعلا من کانفرم نمیکنم چون دیفولت براوزر ما از کروم است و من از زیادتر از کروم کار میگیرم. شما میتونی اگر مورد نظرتان بود انتخاب بکنید. این هم موضوع دیفولت اپس.